درود میفرستم خدمتت. امیدوارم خداوند توی زندگی همه ما حضورش پررنگ باشه و خیلی از مواقع که از کوره در میریم، خیلی از مواقع که شرایط باب میلمون نیست، بتونیم بعد از اینکه فروکش کرد اون خشممون، اون میزان نارضایتیمون که باعث میشه تحت شعاع قرار بده، افکارمون، خدایی نکرده رفتارمون رو بتونیم با خودمون خلوت کنیم و کار زیاد سختی نباشه که دوباره فرکانس ذهن خودمون رو روی امید و نظم تنظیم کنیم. با یه همچین آرزویی برای تک تکتون میریم سراغ پیام امروز. چند ثانیه سکوت میکنم تا فرصت داشته باشی که نیت کنی. خب اگر نیت کردی و آماده ای، با هم ببینیم پیام امروز. ما را ز خیال تو چه پروای شراب است، خم گو سر خود گیر که خمخانه خراب است. گر خمر بهشت است بریزید که بی دوست، هر شربت عذبم که دهی عین عذاب است. افسوس که شد دلبر و در دیده گریان، تحریر خیال خط او نقش براب است. بیدار شو ای دیده که ایمن نتوان بود، زین سیل دمادم که در این منزل خواب است. معشوق عیان می گذرد بر تو ولیکن، اغیار همی بیند از آن بسته نقاب است. گل بر رخ رنگین تو تا لطف عرق ریخت، در آتش شوق از غم دل غرق گلاب است. سبز است در و دشت بیا تا نگذاریم، دست از سر آبی که جهان جمله سراب است. در کنج دماغم مطلب جای نصیحت، کین گوشه پر از زمزمه چنگ و رباب است. حافظ چه شد در عاشق و رندست و نظرباز، پس طور عجب لازم ایاب شباب است. خب بریم ببینیم چه پیامی داره این غزل 29 لسان و غیب. حافظ در ابتدای غزل 29 میگه که اگر بدون معشوق به بهشت برم و اگر اونجا از شرابهای بهشتی به من بدن، نزد من هیچ ارزشی نداره و شراب بدون معشوق برای من عین عذابه. در ادامه هم افراد رو به هوشیاری و آگاهی از خطرات این دنیا توصیه میکنه و اینکه عشق و رندی و لازمه دوره جوونی میدونه. پیام پرواضح داره یکم به ما تذکر میده. میگه آینده پر حادثه‌ای در انتظارته. پر حادثه منظور حوادث غیر مترقب از لحاظ تصادفات و رانندگی نیست، روحی، روانی و اتفاقاتی که ممکنه در زندگی تو رقم بخوره، اتفاقاتی که ممکنه با یک انتخاب، یک تصمیم نادرست شروع بشه و زمان ببره تا این که ما بتونیم بریم تو اون جاده، توی اون بولوار دور برگردون رو پیدا کنیم، دوباره سر جامون بخوایم برگردیم، خیلی زمان ببره. پس چقدر خوبه که بتونیم هوشیار باشیم، خدا کمکمون کنه آگاهانه نسبت به خودمون بتونیم مراقبت کنیم، هوشیار باشیم، گاردمون برای شنیدن صحبت‌های دیگران که همه اونها پیام‌هاییه که به گوش ما برسه که چجوری توی مسیر خودمون رو نگه داریم
هوشیار باشیم نسبت بهشون و چقدر خوبه داشتن یک سری از دوستان و آشنایانی که ما بهشون اعتماد داریم و اونها هم تا حدی میتونن ما رو نسبت به خودمون آگاه کنن، ولی این مستلزم اینه که ما انتقاد پذیر باشیم، مستلزم اینه که حتی شاید بعضی موقع هر اعتراضی رو توهین تلقی نکنیم. پیام خیلی صادقانه و خیلی راحت میگه که امروز خودتو به خاطر خوشی‌های آینده خراب نکن. بدون آگاه باش که دنیا هرگز روی یک پاشنه نمیچرخه و پایان هر شب سیاه سپیدی روز قرار میگیره. اگر همین الان گرفتاری داری، اگر همین الان مشکلی داری یا تو فکر میکنی مشکله، بدون که چرخ زمان هم برای اون کاسب توی بازار میچرخه، هم برای اون دهقان و کشاورز دشت و صحرا. کاسب بازار از خدا میخواد که امروز هوا آفتابی باشه که بازارش رونق بگیره و اون دهقان و اون کشاورز از خدا میخواد که امروز بارون بیاد که محصولش براش خیر و برکت بیاره. هر دوشون به خدای خودشون اعتقاد دارن، هر دوشون باورشون اینه که نیروی برترشون توی زندگیشون کمکشون میکنه، ولی هر دو از خدای خودشون دو تا چیز متفاوت رو میخوان. پس اگر امروز چرخ زمون برای تو نمیچرخه، باب میل تو نیست، یه مدتی توی شرایط سختی قرار گرفتی، تنها کاری که الان باید بکنی این روزها رو ببین و فراموش نکن، چون که 2 روز دیگه، 3 روز دیگه، 1 ماه دیگه، 1 سال دیگه همه اینها تموم میشه و حتی از ذهنت پاک میشه. چرا حالا دارم میگم این روزها رو ببین و فراموش نکن؟ پیام دقیقاً شاه بیتش همینجاست که میگه روزی که روز خوشت شد، اون روزها رو یادت بیاد که چه فراز و نشیبی رو از سر گذروندی، که شاکر خداوند باشی، که شاید یه روزی تو کلامت پیامی باشه برای یه بنده درگیر خداوند که تو بتونی یک نور امید رو درش زنده کنی. پیام میگه که حسرت چیزی رو که در گذشته از دست دادی رو نخور. ذهن خودتو خیلی درگیرش نکن. وقتش رسیده که از خواب غفلت برخیزی، چون که یک بار دیگه شانس به تو روی آورده. پس فرصت رو از دست نده و نذار که وقتت تباه بشه. این بود پیام امروز. سپاسگزار حضورت هستم. مرسی که تا اینجای ویدیو با من همراه بودی. یه دعای کوچیک میکنم، از حضور توی دوست داشتنی مرخص میشم. من به صد خواهش و منت ز خدا خواستم که در این ساعت خیر مرغ آمین به سلامت آید و دعایی که تو بر لب داری به اجابت ببرد. پوینده باشی و پاینده.